چرا فکر میکنه اونایی که دیابت دارن یا رژیمن نمیتونن آفوگاتو بخورن؟ چرا آقا؟ بستنی دومینو 15 گرم وی داره، قندش هم 0، 3% کلا چربی داره، 157 تا کالری. الان بهت یاد میدم باش یه آفوگاتو باحال درست کن. یه دونه اسکوپ بردار، خب داخل اینو گودش کن. بیا جلو. ببین حالا 2 شات اسپرسو. ما کلا همه بستنیامون از دومینو میگیریم به این دلیل که به به چی شد، مثل بقیه شرکت ها مردم اذیت نکرد. اونم شکلات میذاریم اینجا به این حالت، یه خورم پودر چاکلت میریزیم، همین شکلی بذار جلو مشتری خیالش راحت باشه که بهش پرو بستنی دومینو دادی و قندش 0، با خیال راحت بخوره. همون آفوگاتوه. تو منو ما آفوگاتو رژیمی موجود می باشد با بستنی خفن دومینو.